شماره 1. کشیدم غم روزگار رو با یک قلم، واقعیت ها منو میکشن عقب. تو روزگاری که خوبی معجزه است، بعدی پدیدار میشه باید بشکن. همه بهم میگن چه قلم نسلی، چون زبان زندگی با هم شده بسی. در این جهان همش تاریکیه، وقتی میرسه زمان مرگ باید بشیم تسلیم. اینجا دفتره با کلی دستخط خالقی بوده که بازی رو بلد بوده از قبل. خاموشی ذهنمو کرده بی‌نظم، من با این جاده کلا بیوم. اینجا حتی مادرم منو نمیگیره گردن، چه برسه به رفیقایی که منو کردن پرپر. ته این راهو دیدم با اشکام، چه زشته که بمیرم پا ترسام. خیلی نزدیکم به نور، نگار شده بخشی از وجودم. شماره 1. قصه‌ام همه دروغ بودن، همشون من ارزون فروختنم. اما آغازشون خوبه ولی میدن کارمای بد با جریان درد. یه فانوس کوچیک داره برام حکم پدر، من به قداست رسیدم ولی نشدم مقدس. این زمین پس تشنه انگیزه است، روی این زمین سر کلمه ها میباره از هر ور. این مادر تنها کشیده جور چند فرزند، الان انداختن رو گردنم یه پلاک، ولی بد بودن براشون شده ملت. اینجا درا پشتم بسته است، فقط یکی میتونه اونو بکنه باز. الان خوردم تا خرخره، هر یه پیک به یاد مادره. مادر یه جمله داشت که میگه بازگشت همه به سمت نوره. کتابشه که باز میکرد فقط میخوند یه سوره. مادر تاریخ، غروب چه تلخه، دلم واسه غروب چه تنگه. شماره 1.